سلام بچه‌ها، چطورین؟ برگشتیم با قسمت دیگه از آموزش طراحی یو آی با فلاتر. طبق نظرسنجی که در پیج انجام دادیم، این طرح برای این هفته انتخاب شده. پس با ما همراه باشید. برای شروع کار با استفاده از ویژت نویگیتور به صفحه‌ای که می‌خوایم انتقال پیدا می‌کنیم. یک فایل دارت اضافه میکنیم و ویژت تکست فیلدمون که کوچیکش کرده بودیم رو به اون اضافه میکنیم. و ویژت تکست فرممون که قبلا کوچیکش کرده بودیم در صفحه جدید استفاده میکنیم. The laser on the beat. ویژت الیویشن باتن رو اضافه میکنیم و بهش استایل میدیم.
The laser on the beat. یک ویژت رو اضافه میکنیم و در اون ویژت رادیو رو قرار میدیم. یک متغیر اینتیجر با مقدار 3 ایجاد میکنیم و به گروپ ولیوی ویژت رادیو اضافهش میکنیم. برای دریافت سورس طراحی میتونیم به گیتاب هم مراجعه کنید. پروژه‌مون رو به استیتفول تغییر میدیم و با استفاده از ویژت ست استیت قابلیت تغییرپذیری رو ایجاد میکنیم.
یک ویژت کانتینر اضافه میکنیم و بهش دکوریشن میدیم و ویژت های رادیومون رو درونش قرار میدیم. The laser on the beat.